توی این پارت من میخوام براتون UFO یا هم سفینه فضایی رو درست کنم. ببینید اگه دقت کرده باشید ما توی هر پارت از مدل سازی که براتون گذاشتم یه تکنیکی روش متفاوت دارم انجام میدم. اگه دقت کرده باشید تو این پارت هم میخوام علاوه بر همون مدل سازی UFO که میخوام نشونتون بدم، اون نحوه متریال بندی و اون قسمتایی که نور داره رو میخوام بهتون نشون بدم. Let's go. ما رفرنس هم نداریم و این UFO البته چیز خاصی هم نداره. من با آوردن یه سیلندر شروع میکنم از قسمت اد سیلندر. بچه اینجا ورتکسش روی 32، اینو میذاریم روی 64. اینو من بزرگش میکنم S Z، یعنی از محور Z اینو من باریک میکنم. خب تب رو میزنم، وارد ادیت پاد میشم، فیس رو اینجا انتخاب میکنم و اینجا ما اینسرت فیسز باید انجام بدیم. خب من اینو روی این دایره میگیرم میکشم. خب جی رو میزنم و در محور Z میکشمش بالا، S اسکیلش میکنم. فکر کنم یه خورده البته زیاد شد، یه خورده باز میارمش پایین‌تر. دوباره ما اینسرتش میکنیم، یه بار دیگه هم باز اینسرت میکنیم اینجا، دوباره جی زد به سمت بالا کلیک میکنم و دوباره همون کار رو انجام میدم. دوباره اینو باز اینسرت میکنم، خود زوم میکنم، یه اینسرت دیگه و به سمت پایین. البته میدونید که این باز سلیقه‌ایه که چطوری شما مدل سازی رو انجام میدید. خب از این قسمت هم دقیقا ما همون کار رو انجام میدیم. خب من دوباره اینجا اینو باز میکشم به سمت داخل و DZ سمت پایین. ببینم این چقدر شد. اوکیه. یه بار دیگه GZ و من این لازم من این سایلنت کنم که تو GZ به سمت بالا. که این میشه همون ورودی سفینه که میخواد اشیا مشیا به خودش ببره اینا. خب این تا اینجای کار میبینید این کلیت UFO برای ما انجام شد. اما میریم یه سری تزیینات روی بدنه UFO میتونیم درست کنیم. خب من از کجا شروع کنم خوبه؟ ببینید مثلا من میتونم روی همین فیس اینجا کلیک کنم. خب و اینجا یکی در میون تا آخرش پیش برم. خب به جای اینکه من بخوام این کار انجام بدم، من میتونم از قسمت سلکت اینجا سلکت مور اند لس میتونم اینجا نکست اکتیو یا با شورتکات شیفت کنترل نامپد مثبت این کار رو انجام بدم. یعنی شیفت کنترل نامپد مثبت میزنم و میبینید این کلش تا امتداد آخرش میره. خب این کارو میکنم و بعد از اینجا میتونم اکسترودش کنم. ببینید مثلا من اکسترود اگه ریژن رو بزنم این حالت اکسترود میشه، به سمت بالا میاد. یه حالت دیگه دارم مثلا اکسترود اینویژور یا النگ نورمالز داره، ببینید به سمت مستقیم میره جلو. خب من اینو میتونم به سمت داخل ببرم. خب و تا همینجا فکر کنم اوکیه. برای این قسمت هم میتونم آلت رو نگه دارم و کلش رو انتخاب کنم. این هم باز بچه ها میتونید چیز کنید. این البته اکسترود الاین نورمالز اگه بزنید به سمت بیرون قشنگ راحت میتونه ببره بیرون. خب این تا اینجای کار. اما بریم برای متریالش. خب ببینید الان من از این حالت تبش خارج بشم و روی آبجکت میزنم، از قسمت متریال روی نیو متریال میزنم. از اینجا ببینید اینجا من رینیمش میکنم، مینویسم مین کالر، یعنی رنگ اصلی و فعلا حالا رنگی روش نمیذارم. اول میخوام این نورهاشو مشخص کنم. خب ببینید من اینجایی که اول تزیینش کرده بودم اینا رو روی اینا من کلیک میکنم. خب روی تک تک اینا من میزنم و اینا رو انتخاب میکنم. اولا همینطور کجا رفت. خب اینا رو که انتخاب کردم اینجا باز دوباره روی این به اضافه هم میزنم و نیو متریال رو میزنم. اینجا اسمشو میذارم لایت آپ و حتما اساین رو هم میزنم.
که ببینید اینجا اگه من بیام رنگش رو به قرمز تغییر بدم و از اینجا وارد متریال بشم، میبینید فقط رنگ اینجا تغییر میکنه. خب و حالا میخوام اینجا هم یه لایتی داشته باشه، پس کل اینجا هم باید انتخاب کنم. کل این قسمت رو هم انتخاب میکنم و دوباره از همین قسمت یه نیو متریال می نویسم، اسم اینم می نویسم لایت ساید. نورهای این بغل که اصلا این رو هم حتما میزنم. از قسمت پایین هم من میتونم کل اینا رو انتخاب کنم. بذارید کل اینا من میتونم انتخاب کنم و روی این به اضافه بزنم و اینجا لایت داون رو بنویسم. خب و اساین رو میزنم. خب ببینید اول از همین لایت این بالای شروع میکنیم. ما میخوایم بهش نور بدیم. خب پس ما باید روی امیشن بذاریم این رو، خب که اون نور رو برای ما داشته باشه و این درصد قدرتش هم میذاریم روی 10,000. میبینید این نور برای ما روشن شد. برای این قسمت هم همینطور. اگه میخواید نور بدید حتما باید روی امیشن باشه و این رو هم روی 10,000 میذاریم که قشنگ معلوم باشه. این قسمت هم همینطور امیشن و 10,000. خب مین کالر یا کالر رنگ اصلی رو من یه خورده کم رنگش میکنم، مقدار نورش رو و متالیکش رو تا آخر پر میکنم. خب ببینید اگه من وارد رندر بشم و از این قسمت، الان ما روی موتور رندر ایوی هستیم. خب این بلوم رو که فعال کنم ببینید دیگه همچین نوری به ما میده. البته خب الان تمام نوراش سفیده. من میتونم اینجا مثلا به خاطر اینکه یک نواخت خب نباشه اینو من میتونم خب رنگ مثلا قرمز بذارم. نه خیلی چیز شد. مثلا میتونم رنگ پایینش رو این بذارم. خب رنگ بالاش رو میتونم آبی بذارم. این دیگه حالا مونده به سلیقه شما که این وسطش میتونم سفید بذارم. خب بعد از همه اینا من میتونم روی آبجکت کلیک کنم. خب از قسمت مودیفایرها یه دونه بول اضافه کنم. میبینید این لبه رو، این لبه باید یه حالت بهتری داشته باشه. اینو تا 15 و اینو تا 5 افزایشش میدم که اون حالت نوکتیز رو نداشته باشه و طبیعی‌تر به ما جلوه بده. به طور کلی هم من میتونم دوباره تب رو بزنم و اینجا بهش ساب دیوایت هم اضافه کنم. میتونم راست کلیک کنم و شید اوتو اسموث هم بزنم و از قسمت ورتکس دیتا ها از قسمت نورمالز اوتو اسموث هم که تیکش فعال هستش اینم فعال میتونم کنم. خب من میخوام بدنش یه خورده یه خط و خشی یه کثیفی چیزی هم داشته باشه، همینطوری صاف و صیقلی نباشه. البته خب طبق شواهد و گفته ها یو اف ها خیلی تمیز و صیقلی هستن. حالا ما میخوایم یه ذره بهش جزئیات بدیم. ببینید مثلا من از این قسمت دیرت لیک اینا رو من خودم دانلود کرده بودم، حالا همه رو من ندیدم. یا دیرت ماسک من میتونم یه همچین چیزی هم بهش بدم. حالا اینا رو خیلی راحت تو گوگل بزنید میتونید راحت دانلود کنید این تکسچرهای کثیفی و لک و خش و اینا رو و حتما این sRGB روی نان کالر باشه که اینو رافنس باید وصلش کنید به این قسمت. میبینید اون حالت رو داره. فقط این که برای کنترل بهترش که توی ویدیوهای قبلا بهتون گفته بودم این کالر رمپش رو باید بهش وصل کنید که اون درصدش رو باید میتونید کم و زیاد کنید که روی همه نواحیش نباشه. بچه من اون تکسچر قبلی رو حذف کردم، باش خیلی حال نکردم، به جاش اینو آوردم. این به نظر من بهتره، یه حالت طبیعی تری میتونه بده. ببینید خامش اینجوریه و اینو که اضافه میکنیم به این شکل خب خیلی بهتر شده، نتیجه مطلوب تری داره. خب این تا اینجای کار. الان ما توی موتور رندر ایوی هم هستیم. من یه HDRI هم بهش اضافه کردم که اون رفلکت محیط هم بهش برخورد کنه. چیزی که الان من تو نظرم هستش یه زمین درست کنم، یه چند تا درخت و بوته اینا هم بزنم که این به زمین برخورد کرده بشه یا اینکه توی آسمون باشه. شیفت A رو میزنم و اینجا یه پلن وارد میکنم و اونو بزرگش میکنم، میذارمش اینجا. روی نیو متریال میزنم. خب از قسمت موتور رندر این ایوی میذارم روی سایکل، روی کارت گرافیک باشه اینجا. و از قسمت متریال این قسمت رو از قسمت ستینگ این رو حتما روی دیسپلیسمنت انبام قرارش میدم. خب من این رو چقدر بزرگ شدیم تب رو میذارم، چند تا ساب دیوایت بهش میدم، یه هولوش 6 تا اینا فکر کنم اوکی باشه. از قسمت
مودیفایرهای یه ساب دیویژن سورفیس هم بهش میدم، یه 2 تا بهش میدم. اینم که هیچ اوکیه. خب من میخوام به این زمینه یه همچین تکسچری بدم. میکنم این اوکی باشه. آلبدو رو من به کالر بیس وصل میکنم اینجا. خب البته من به جای اینکه تک تک بخوام این کار رو انجام بدم، میتونم روی این کلیک کنم و کنترل شیفت تی رو بزنم، A رو بزنم، همش انتخاب بشه و خودش اتوماتیک دیگه وصل بشه. این که به درد ما نمیخوره. اینجا ببینم اینا همه اوکی هست. خب اینو البته ما باید تنظیم کنیم. میدونم این لایت ما کجاست؟ این پوینت لایت داره. یعنی الان این پوینت لایته چقدرش کنیم؟ 10,000 تا اوکیه. خب این اسکیلش اینجا یه خورده مزاحمه. این ایده قشنگ ندارم از روش. خب خب من این یو اف او رو مثلا اگه بذارید ببینم، من اینو بالا قرارش بدم، یه همچین نمایی داره. خب اینو بذارید من میارمش پایین که به زمین برخورد کرده باشه. دیگه حالا یه همچین صحنه سینمایی درست کرده باشیم، یه همچین حالتی. خب ببینید یه سری ادآن ها هستش که من حتما توی یه ویدیو ادآن های مختلف و مورد نیاز بلندر رو بهتون میگم. الان من یه ادآن اینجا نصب دارم خب برای درخت و ایناست. یعنی اینجا به جای اینکه حالا بیاید درخت رو دونه دونه مدل سازی کنید، این قشنگ ادآن های آماده داره، به سرعت کارتونم کمک میکنه. اینو حتما من توی یه ویدیوی جدا براتون میذارم. و من این درخت رو وارد میکنم. این برای این زمین هم این تکسچرهایی که همین تکسچر سنگی و گلوگی هایی که اینجا وجود داره، لینکش رو این بالا میذارم. توی ویدیوی قبلی من توضیح دادم که چطوری یه زمین سنگی صخره‌ای درست کنیم با تمام جزئیات. خب من این درخت رو که میبینید اینجا میذارمش این طرف. خب این رو میذارم این بره. این ادانا خیلی کمک میتونه کنه. و من شیفتی رو میزنم و اینی که درخت رو میذارم اینجا. خب من اینو تا اینجا پیش اومدم. ببینید توی موتور رندر ایوی اگه بریم، خب اون ولوم درخشاندگی نور رو بهمون میده، اما توی موتور سایکل این رو به ما نمیده و ما مجبوریم که وارد تب کامپوزیتینگ بشیم. اینجا که بریم روی این تیک یوز نودز رو من میزنم و از اینجا من اول از همه ویژوال رو سرچ میکنم و اینو وارد میکنم اینجا و بعد شیفت A اینجا ما افکت گلر رو باید وارد کنیم. تیک این رو هم من به اینجا میزنم. میبینید اینجا اون افکت رو به ما میده، فقط این رو روی گوست بذاریم فکر کنم بهتر باشه. گوست یا فوگ. پس فوگه. البته گوست هم بدک نه، همون فوگ اوکیه. اینو طبیعتا اگه 9 باشه، هرچی بالاتر باشه اون روشنندگیش بیشتر هستش. خب ممنون که تا آخر ویدیو همراه من بودید. اگه دوست داشتید لایک کنید، واسم کامنت بذارید و از کانال من اگه خوشتون اومد سابسکرایب کنید.